کاوه آهنگر و درفش کاویانی، کاری ارزنده و آموزنده از استاد مازیار قویدل. خوانش از ایراندخت سیدالزاده. یکی بود یکی نبود، زیر گنبد کبود که پر از تازگی بود، که پر از رادی و آزادگی بود. در یک روزگار دور که یکی مرد فرومایه به نام ضحاک کرده بود مغز جوانان را چاک. همه در بند و گرفتار شده، دل پر از درد ز ناپاک شده. سوگ گسترده و شادی پنهان، رخت بر بسته شکوه از ایران. کاوه آهنگر خوشنام به جوش، رفت در درگه آن مار به دوش. خشم در دیده و با جوش و خروش گفت: ضحاک تو بیدادگری، اهرمن خویی و آزارگری. زشت اندیشه و بد گفتاری، تو ستم پیشه و بد کرداری. مغز دو مرد جوان دلسوز، میکنی بهره ماران هر روز. تو تبهکاری و بد پیمانی، دشمن مردمی و ایرانی. گفت ضحاک: امیدش بدهید، پور در بند و نویدش بدهید، تا که او نیز پذیرد محضر، شاد دلگشته رود از این در. کاوه چون خواند درید آن محضر، با شر و شور برون شد از در. برخروشید چو یک پیل ژیان، تکه چرمی بسته به میان. بر سر نیزه زد و شیروشان، رو بدان مرد و زن در میدان. به سخن آمد و بگشاد زبان: کی دلیران و ای آزاده دلان، ای ز ضحاک به جان آمدگان. ار به دل مهر فریدون دارید، در سر آهنگ رهایی دارید. دست از ترس و گمان بردارید، پا به میدان هنر بگذارید. اینک هنگامه برخاستن است، واپسین گام به پا خواستن است. تا به یاری فریدون شه پاک، پاک سازیم جهان از ضحاک. همه را مژده آزادی داد، مژده شادی و آبادی داد. گفت: دوران خوشی باز رسد، مرغ امید به پرواز رسد. مردم از آن سخنان شاد شدند، با همه خستگی آباد شدند. از خود و کاوه سرافراز شدند. دختر گرد جوانی دلشاد گفت: اینک نه که باید استاد. پسری نیز به او گفت: درود، در چنین روز نباید آسود. هر یکی با دگران گرد آییم، تا که این بند گران بگشاییم. همه جا زمزمه و غوغا شد، در همه شهر نوا برپا شد. همه از کاوه سخن آوردند،
همه امید به دل پروردند. از فریدون و فرانک گفتند، بیم ضحاک ز دلها رفتند. کاوه آن روز جهان آرا شد، جشن و شادی همه جا برپا شد. مادری خسته دلان بانگ شنید، گفت فرزند، خروش از چه کسی است؟ دخترش گفت خروش از کاوه، کاوه شیردل آزاده. گفت فرزند، خروشش از چیست؟ شکفه و جوش و خروش از چه کسی است؟ شیرزن دختر گردش گفتا کاوه پاکدل آزاده، از ستم داد و فغان سر داده. بر سر نیزه زده چرمه خیش، بانگ و فریاد کنان با دل ریش. از رهایی ز ستم میگوید، راه دیدار فریدون جوید. همه در زیر درفش انجمنند، همه دلداده او همچو منند. چرمش چیست؟ بگو فرزندم، دختر شیر دل بندم. چرمه آن چرم که بندند به پای، گاه کوبیدن هر زخم درای. تا که آسیب نبینند به جان، بر سر نیزه زده کاوه همان. کاوه گوید همه ارگرداییم، با همین بند گران بگشاییم. تا به کی خانه پر اندوه بود، شادی از میهن ما دور بود. تا به کی زیر ستم زار زنیم، سوگ در کوچه و بازار زنیم. تا به کی خون جوانان هدر است، هر که با او نبود در به در است. گر که در ترس زمان بگذاریم، همچنان در ستم و آزاریم. من خروشیدم امروز بر او، بردریدم همه محضر او. محضر و نامه او را که همه چاکران بی خردانش چو رمه. کرده بودند گواهی که چنین، دادگر شاه ندیده است زمین. آنچنان نامه بی ارزش را بدریدم بفکندم در جای. زیر پا تا که بداند او جای، هرگزش نیست در این بوم و سرای. مردم شهر چو آگاه شدند، که چه سان کاوه آهنگر پیر برخروشید به ضحاک دلیر. نامه و محضر او را بدرید، سخنانش به پشیزی نخرید. گویی از خواب گران خواستند، دیدگان باز و بیاراستند. گرد کاوه همه چون شیر دلیر، نغمه می‌خواندند از کودک و پیر. همگان همدل و همراه شدند، راهی دیدن آن شاه شدند. دختر گرد همی گفت به پیر، مادرم، مردم ما خام بودند، از ستم در دل این دام شدند. اینک از خواب گران خواستند، از دل و جان همه برخاستند. همه آرای دگرگون دارند، همچو من رای فریدون دارند. خنده زن گفت جهان دیده پیر، بیگمانم که نمی آید دیر. بانگ شادی ز پگاهان تا شام، همه از برزن و
هر کوچه و بام، از ستم رسته رها می‌گردیم. ز اندوه و کینه سوا می‌گردیم. بار دیگر همه ما می‌گردیم. اینکم گوی که شویت به کجاست، در دم شور و شرر در چه هواست؟ گفت مادر، چو برادر رفته است، کاوه را چون دگران پیوسته است. ره به دیدار فریدون دارند، شور آزادی بی چون دارند. پیر دانا به دگر باره سرود: تا ابد هیچ ستمگر نغنود، تا ابد هیچ ستمگر نغنود، تا ابد هیچ